طوفان ایرانی به پاکستان راه پیدا کرد. پاکستان مشتری موشک ضد زره برتر ایرانی شد. چرا پاکستان این موشک 1.5 میلیاردی رو انتخاب کرد؟ سلام و ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. کانال های نظامی و خبری پاکستان چند روز پیش اعلام کردن که ارتش پاکستان تصمیم داره که مدل مهندسی معکوس شده موشک ضد زره تاو آمریکایی رو خریداری کنه. و امروز می‌خوایم این موشک رو بررسی کنیم و ببینیم چرا پاکستان این موشک رو خریداری کرد. ایران بزرگترین دارنده موشک‌های ضد زره در دنیا است و خانواده موشک‌های ضد زره ایرانی در دنیا جزو بهترین ها هستند و هر نوع موشکی که فکر کنید مثل هواپرتاب، تاپاتک و با کلاهک‌های مختلف و بردهای متنوع. برای همین اگه کشوری قصد داشته باشه موشک‌های ضد زره بخره، ایران بدون شک بهترین فروشنده این سلاح است و میتونه طیف مختلفی از این سلاح‌ها رو انتخاب کنه. موشک‌های ایران سابقه عملیاتی طولانی در جنگ‌های مختلف و کشورهای مختلف داره، مثل سوریه، لبنان، عراق، لیبی و کشورهای دیگه و حالا جدیداً هم پاکستان مشترک جدید سلاح‌های ایرانی شده. طوفان عملکرد خوبی در جنگ سوریه و لبنان داشت و علیه نیروهای مختلف سوریه بارها استفاده شد که عملکرد خوبی در هدف قرار دادن خودروهای زرهی دشمن داشت و در کل کارنامه خوبی داره. طبق خبری که گفته شده پاکستان موشک ضد زره طوفان رو خریداری کرده. البته این وسط دو تا نکته مطرح میشه که اول معلوم نیست دقیقاً کدوم نسخه از موشک‌های طوفان رو خریده، چون طوفان نسخه‌های متعدد زیادی داره. و نکته دوم این که چرا پاکستان با وجود موشک‌های دیگه مثل سری دهلاویه یا قائم و از همه مهمتر الماس که معروفتر از همشونه اونا رو نخریده و طوفان رو خریده. موشک طوفان در نسخه صادراتی خودش یعنی طوفان 4 که بهش میرسیم و طوفان 3M که نسخه دیگشه حدوداً 1.5 تا 2 میلیارد تومان قیمت داره. البته دقیقاً معلوم نیست که پاکستان کدوم نسخه رو میخواد بخره و چند تیر از این موشک رو میخواد بخره. خب حالا یه معرفی و توضیحی از موشک‌های سری طوفان بریم. داستان موشک ضد زره طوفان به زمان جنگ برمیگرده که اهمیت مقابله با ستون‌های زرهی پرتعداد به شدت به چشم اومد و وجود تحریم‌ها که امکان خرید رو سلب کرده. این دلایل باعث کمبود موشک ضد زره در بین نیروهای کشورمون شد، لذا اهمیت موشک‌های ضد زره بومی مشخص شد و این موضوع باعث شد که یکی از اولین پروژه‌های مهندسی معکوس در کشورمون با نام طوفان کلید بخوره. پروژه طوفان در اصل پروژه ساخت نمونه بومی از موشک موفق تاو بود که در طی اون هدف ساخته نمونه بهتر بومی از موشک تاو با قابلیت‌های بسیار بیشتر و بهتر بود. حالا شاید برای برخی از دوستان سوال پیش بیاد چرا مهندسی معکوس موشک تاو؟ موشک تاو در دوران جنگ تحمیلی کارایی بسیار مثبتی داشت و میشد از چندین حامل مثلا از بالگردها، نفرورهای M113، انواع جیپ‌ها و پرتابگرهای زمینی اون را شلیک کرد. کارایی این موشک در دوران جنگ بنابر برخی از گزارشات بیش از 95% بوده و چون پرتابگرهای مختلف و پرتعداد داشت یکی از اولین اهداف برای مهندسی معکوس قرار گرفت. ساخت این موشک از سالهای ابتدایی جنگ تحمیلی شروع شد ولی نمونه اولیه اون در سالهای پایانی جنگ آماده شد و تولید انبوه اون هم در بعد از جنگ تحمیلی شروع شد. نسل اولیه این موشک با نام طوفان یا طوفان 1 طراحی و ساخته شد. موشک طوفان 1 دارای 1.16 متر طول و 15 متر قطره و بیشین وزن اون به 18.5 کیلوگرم میرسه که از این میزان وزن 3.6 کیلوگرم متعلق به وزن سرجنگیه. موشک میتونه با سرعتی 310 متر بر ثانیه بین 70 تا 3835 متر برد داشته باشه و با سرجنگی خودش توانایی نفوذ در 550 میلیمتر زره رو داره. توسعه زره‌های واکنشی در جهان باعث شد تا نسل دوم موشک طوفان با سرجنگی 2 مرحله‌ای و به میله نفوذگر با توانایی نفوذ در 710 میلیمتر زره طراحی و ساخته بشه. موشک ضد زره طوفان 2 به خاطر بهره‌گیری از یک میله نفوذگر 1.45 متر طول و 19.1 کیلوگرم وزن داره که 4.1 کیلوگرم این وزن متعلق به سرجنگی این موشکه.
نسبت به موشک طوفان 1، موشک طوفان 2 قابلیت به کارگیری در تمام ساعات شبانه روز، خصوصا کارایی بالا در شب رو داره که میشه کارایی در شب رو ویژگی برتر این موشک دونست. بعد از ساخت موفق موشک‌های طوفان 1 و 2، خانواده طوفان مجدداً توسعه یافته و موشک‌های طوفان 3 و 4 ساخته شدند که بنابر برخی از گزارشات به فاز تولید انبوه نرسیدند. موشک طوفان 3 دارای 1.45 متر طول و 15 متر قطره که وزن اون به 19 کیلوگرم میرسه و 3.5 کیلوگرم این وزن رو سر جنگی تشکیل میده. برد این موشک بین 60 و 3500 متره و قدرت نفوذ در 800 میلیمتر زره رو هم داره. اما موشک طوفان 4 دارای 1.17 متر طول و 15 متر قطره که وزن اون هم به بیش از 20 کیلوگرم میرسه که 3.5 کیلوگرم این وزن رو سر جنگی تشکیل میده. برد این موشک تا 3750 متر و سرعت اون 310 متر بر ثانیه گفته شده. موشک طوفان 5 نمونه بعدی این خانواده است که باید گفت طوفان 5 به عنوان توسعه یافته ترین نمونه این خانواده طراحی و ساخته شده که دارای تفاوت‌های فاحشی با نمونه‌های قبلیه. نخستین تفاوت اون با نمونه‌های قبلی پرتابگر متفاوت اونه که باعث شده پرتابگر اون مناسب زمین باشه و کاربری اون رو راحت و ساده میکنه. در جایگاه تفاوت دوم هم باید در مورد سیستم هدایت اون صحبت کنیم که موشک طوفان 5 از هدایت نیمه خودکار سوار بر پرتو لیزر بهره میبره که کاربری اون رو تسهیل میبخشه. موشک طوفان 5 دارای 1.47 متر طول و 15 متر قطره که وزن اون به 23 کیلوگرم میرسه که از این میزان 6.2 کیلوگرم رو وزن کلاهک تشکیل میده. این کلاهک قدرت نفوذ در 900 میلیمتر زره فولادی رو داره و میتونه با 167 متر بر ثانیه سرعت و تا 3500 متر برد داشته باشه. از ویژگی‌های موشک طوفان 5 میشه به مقابله با جنگال، سر جنگی 2 مرحله‌ای و میله نفوذگر جمع شونده اشاره کرد. طوفان 6 نمونه بعدی این موشک هستش که طول اون به 1.47 متر و قطر اون به 15 متر میرسه. وزن موشک به بیش از 21 کیلوگرم میرسه که حدود 5 کیلوگرم رو سر جنگی تشکیل میده. این موشک با سرعت 170 متر بر ثانیه میتونه بین 100 متر تا 3500 متر برد داشته باشه. کلاهک 5 کیلوگرمی این موشک از نوع ترموباریک هستش که توان نفوذ در بیش از 800 میلیمتر زره فولادی رو داره. موشک طوفان 7 نمونه آخر این خانواده است که 1.47 متر طول و 15 متر قطر داره. وزن این موشک 21 کیلوگرمه که 5.6 کیلوگرم رو کلاهک تشکیل میده. این کلاهک توان و قدرت نفوذ در 900 میلیمتر زره فولادی رو داره. حداکثر سرعت این موشک 170 متر بر ثانیه است و میتونه تا 3750 متر برد داشته باشه. ویژگی خاص این موشک کلاهک اون هستش که از نوع ترموباریک و ترکش شونده است که در هنگام برخورد به اهداف بسیار مؤثر ظاهر میشه. در نتیجه میشه گفت که این خانواده 7 عضوی دارای بیشترین عضو بین موشک‌های ضد زره کشورمون هستند و در انواع مختلف تولید شدن که باعث میشن کارایی بالایی در اختیار یگانهای کاربر قرار بگیره. اما آخرین نوع موشک هم موشک طوفان M3 هست. موفقیت موشک طوفان 3 در جنگ‌های مختلف باعث شده تا توسط وزارت دفاع پروژه ساخت نمونه تاپ اتک موشک ضد زره طوفان 3 تحت عنوان طوفان M3 رو استارت و در سال 97 رونمایی کنه. موشک طوفان M3 1.16 متر طول و 15 متر قطر داره و وزن بیشینی اون به 19 کیلوگرم میرسه که از این میزان 1.7 کیلوگرم رو سر جنگی تشکیل داده. این موشک میتونه با سرعت بیشینی 310 متر در ثانیه بین 650 متر تا 3500 متر برد داشته باشه، اما برد بیشینی اون در شب به 2500 متر کاهش پیدا میکنه. دمای کارکرد این موشک بین منفی 40 تا مثبت 65 درجه سانتیگراد هست و نرخ شلیک پرتابگر اون با توجه به سرعت عمل خدمه بین 2 تا 3 موشک در 1 دقیقه است. خب گفتیم که موشک طوفان M3 حالت تاپ اتک داره. این موشک از هدایت سیمی برخورداره که باعث کم شدن احتمال جمعی میشه و اختلال روی اون رو از بین میبره. اما حرکت تاپ اتک این موشک به سمت هدف کمی با سایر موشک‌های تاپ اتک مثل الماس هواپایه متفاوته. این موشک نسبت به سایر موشک‌های ضد زره در ارتفاع بیشتری پرواز میکنه و در زمان رسیدن به بالای سر هدف با استفاده از حسگرهای جستجوگر الکترومغناطیسی و لیزری هدف خودش رو شناسایی میکنه و سر جنگی خودش از خجالت هدف در میاد.
سر جنگی 1.7 کیلوگرمی موشک طوفان M3 از نوع EFP محسوب میشه که به شدت قدرت تخریب بالاتری از نمونه‌های معمولی داره. این نوع سرجنگی که به اسم EFP مشهوره، در اثر انفجار مواد منفجره خودش یه سری ترکش به شکل تیغ تیز رو به سمت هدف روانه میکنه که با سرعت بسیار بالایی در بدنه قربانی نفوذ میکنه و صدمات بسیار جدی به هدف میزنه. گفتیم سرجنگی این موشک از نوع EFP. این سرهای جنگی که از نظر کارکرد بسیار متفاوت با سرهای جنگی معمولی هستند و شاید نتونن هدف رو کاملا منهدم کنن، اما قطعا بخش‌های زیادی از هدف رو با ترکش‌های مخرب خودشون از کار میندازن و باعث از دور خارج شدن هدف میشن. گاهن تانک‌های روسی در اوکراین هدف موشک‌های جاولین آمریکایی که از این نوع مکانیزم استفاده می‌کردن قرار گرفتن و خدمه تانک یا اونها رو رها کرده بودن یا خود روس‌ها اون تانک‌های زمینگیر شده رو منهدم کردن. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدا یار و نگهدار.